خب توی این ویدیو ما میخوایم بگیم که NoSQL چه تفاوتایی با SQL داره و انشالله تو ویدیوهای بعدی مثالهای کاربردی توی زبان C# از NoSQL براتون میاریم، توی MangoDB، توی ArangoDB. حالا هر کدوم یه مزیتایی دارن و یه عیب و ایراداتی دارن که حالا MangoDB فقط داکیومنت بیس هستش، ولی ArangoDB علاوه بر داکیومنت یعنی NoSQL داکیومنت بیس چیز هم داره، گراف داکیومنت هم داره و الگوریتم های مسیریابی و اینها توش فعال هستش و کلی مزیت دیگه علاوه بر این به MangoDB داره که بهتون همه اینها رو توضیح میدیم. اگه بخوایم به تفاوتاشون اشاره بکنیم، همونطور که اینجا میبینید MangoDB توی سال 2009 اومده، این 2012 و تفاوتاشو اینجا اون چیزهایی که خیلی مهمه. ببینید این دیتا مدلش فقط داکیومنت MangoDB، ولی ArangoDB داکیومنت هست، گراف هست، کی ولیو هم هست. بیسون میگم به داده هاش، آتو شردینگ و الاستیک اسکیبیلیتی، زیرو کانفیگوریشن. نه همش میبینید که این ور یس، این ور نو. اسید جوین هم داره، دوتا رو نداره، همون بحث گرافه و میکرو سرویس ساپورت. وب بیس جی یو آی. البته MangoDB وب بیس جی یو آی نوشته نداره، ولی یه سری ابزار هستن که چیز ارائه میدن. بعد توی اینجا مزاد پرفورمنسی مقایسه کرده که من قبلا مشاهده میکردم، خیلی MangoDB قهوه‌ایه. ببین less is better. خب MangoDB معمولا این ArangoDB این دوتا سبز و قهوه‌ای کم رنگ، آره این دوتا اولی ArangoDBه. خب این دوتا میبینید تقریبا نصف. MangoDB خیلی تو همه چی ضعیف عمل کرده. توی اینجا مموری یوزرش خوب عمل کرده، ولی تو اگریگیشن ضعیفه، تو سینگل رایت ضعیفه، سینگل رید هم ضعیفه. شورت پس هم که کلا مانگو نداره، ببینید خالی گذاشته اینجا و اینا رو اومده گفته که روی بنچمارک های مختلف که چیز کرده، حالا تک تک اومده با وضوح بیشتری گفته. ما تو جلسات بعدی هم MangoDB رو نحوه استفادهش رو تو C# میگیم، هم ArangoDB، که شما یه مثال هایی تو ذهنتون باشه و بدونید که اگه بخواید استفاده کنید از کدوم استفاده کنید بهتره. امیدوارم که موفق و مؤید باشید.